قدیر چون خدا اون بالا شاهده، خود قدیرم میدونه حاجی. من زیاد من قدیر اون داستان پدر پسری و پسر من فکر نکنم من یکی بار صدا کرده باشم بابا، و منم فکر نکنم اصلا اون تو تنهایی خودشم روش میشه به من بگه پسرم، یا میگه آیسان، منم بهش میگم قدیر. آقا من میگم خدا شاهده، با من 16 سالم بود رفتیم ترکیه، یک کسبازی هایی در، ولی آقا میگم دیگه بدبختی قدیر اینه که شب میخواد زود بخواب و صبح بعد ساعت 10-11 بیدار میشه، خایه نمیکنی بری دستشویی بگوزی برادر. یعنی اینقدر اوضاع خیلی بود. ما تو هتل بودیم، پدر پسر صبح می‌خواستیم دستشویی میریم تو لابی، میبودیم نکنن صدای شیر آب بیاد این بلند شه، و بعدم که میدونی که اصلا جنده بازی لول 1000. وای چیکار خوار مادر زندگی گاییدی فلان. الان نه، اون موقع آره 3-4 سال پیش رفتم آنتالیا براش خونه بخرم، 3 سال پیش اینا. بعد من با یه دختری از ایران گفتم بیاد، رفیقم بود، با پسرمون و خانومش و قدیرم اومد. آقا قدیر اگه میخوایم من برای شما دقیقا توضیح بدم اخلاقش شمولی به دستتون بیاد، مثلا میگم تا بیاد ترکیه من برای 3 تا بلیط گرفتم از استانبول به اونجا، خوابید، نه که جاموند، میدونست دقیقا چه ساعتیه چیه ولی خوابید. مثلا به این آقا اگه شما الان بگین فردا صبح 3 صبح بلند شو برو تهران، اونجا 2.5 میلیارد پول میخوام به تو بدن، این میگه حالا حتما کجا هست، هیچکی نره من میرم. ولی مثلا ساعت 10 بیدار میشه، ول کن خوار 2 میلیارد، پدر ما مگه کم داشت ما خوردیم تو این مایاست. بعد ما با این دوستمون دختر که اومده بود نزدیک بود سرش ببرم، خل شده بودم الکی سریع چی رفتم تو اتاق قدیر. حاجی اینجا رو گوش کنید. حاجی اتاق من طبقه 5 بود، با همین دوستم اتاق اون طبقه 2 بود. من آقا از اون اداب نو بری و کسخل بدم اینجوری دست خودم نیست. دختره که دوست من باشم میدونن حاجی، من یه احتمال داره 10 دقیقه اول قاطی کنم، یا احتمال داره 3 روز خوب باشم، نمیدونم چی میشه اصلا، یا میرم تو سیاهی دیگه با تنها باشم. الکی پیچیدیم به پای همین رفیقمون و دختر و اینا، ساکو جمع کردم گفتم خارکسه یا تو میری یا من و اینا. بعد تو دلم گفتم با کس که جارو کجا بره بیچاره از ایران به خاطر تو اومده. هیچ یه ذره پشت خال مادر دادم خودمو خالی کردم و اینا. بعد اونم میفهمید دیگه، من کسشر میگم فوش دیگه. الان با تعریف میکنیم و خنده میمیریم. کسکش میگم میدونم من خارکس دو ردی، ولی این به چی کاری نداشتم. بودم کاری داشتی که خارکس هر دو رو پرت میگردم با اینم، خودم هم تو رو بعد میرادم قدیر رو میکشتم. بعد آنتالیا که بودیم یه 2 تا رفیق داشتیم که برای من خونه میخواستم پیدا کنن. تو یه روز اول هم دیگر دیدیم، شروع کردیم با هم گلکشی و رفیق فابریک شدیم. اون 3 روز من همش 4 روز با اونا بودم، همش میرفتیم از این حمومای ترکی و شب تا صبح گل میکشیدیم. های پاره یه خونم پیدا کردیم که بهترین خونه آنتالیاست. از اون سالی که اون خونه رو من خریدم تو این 3 سال هر قیمتی که خریدم 102 برابر شده دقیقاً. مثلا اگه خریدم $1000 الان از $2000 اون خونه. یعنی میخوام بگم تو کون ما نکردن هیچی، بهترین جا رو برای ما پیدا کردم، بهترین گل رو با هم کشیدیم. رفیقا من نزدیک، حالا الان بخوام بگم کیان، همه نصف آنتالیا میفهمن اینا علفی هن. اب نه علف اوکی طبیعی آزاده اینجا. آمریکا آزاده، آمریکا که شولت کاپریس که شیشه برقی بود، اینا انقدر تکنولوژی قدیم. این پیرمردا تا صحبت می‌خواستن بکنن که ایران مثلا وضعیتش کیری، الان این آقایون هستن. آمریکا 60 سال پیش شولت کاپریس شیشه برقی بود. این خارکسه پراید کره هنوز شیشه دستیه، پراید 74 شیشه دستی بود، شما یادتون نیست کره‌ای‌ها. خب صحبت چی بود اصلا؟ خارکسه. آقا از اون ور پریدی این ور، از این ور پریدی سر کیر. خارکسه چی داشتی میگفتی؟ آها ساکو جمع کردم اتاق قدیر میدم. بعد من اینقدر نشه بودم اونجا های بودم عینک میزدم این دهن قدیر. در که زدم ساعت 5 غروب بود. قدیرم که میخوابه آجی اصلا میره اون دنیا، خدای نکرده. در زدم دق در با نکرد. رفتم لابی زنگ زدم، خلاصه تلفن رو برداشتم. گفتم الو منم، چی میخوای؟ گفتم آقا چی میخوای؟ چه در بکن، چی کار داری تو اتاق؟ گفتم آقا گایدی در بکن دقیقه. آقا رفتیم و دیدم اتاق ساعت 5 غروب
اتاق 5 غروب کرده بود، چون من و قدیر کلا پدر پسر دیوانه ایم، مثلا روز خونه رو میکنیم تاریک، شم، کسبازی، دیگه این چی دیگه. خودتون تو فامیل یکی دو تا مثل ما احتمالاً دارین دیگه. دایی‌ها مخصوصا مثل ما دیوانه ترن، عموها بیشتر کاسبن، عموها کمتر در به داغانن. خب بعد اکثر اگه نگاه بکنیم میگم برادر مامانم، بابام خیلی ناراحته، حوصله نداره، ولی خب چیکار کنم، برادر مامانمه دیگه، مامان خیلی دوستش داره، همیشه دایی‌ها کیره خرن. چون عمو پدر بیچاره خواهی نمیکنه برادرشو بیاره، زن خار مادرشو میگاد، وای نامحرم ما راحت نیستیم، دخترت راحت نیستیم، برای چی اومد؟ ولی زن میتونه هر کی دلش میخواد بیاره دیگه. شوهر که آره یه برادر دارم، مامان بیچاره من فوت کرد، اگه نه پس فلانی من باید برم خونه مادر و خودی کسبازی‌ها رو میدونید دارم چی میگم دیگه. ما در اتاق زدیم، دلیل در وا کرد و دیدم قیافه آلو خوابالو در بداغان. گفتم چیه گفتم قدیر جان، حالا قبلش که منو بعد 10 سال دیده بود تو ترکیه، یک احترامی و پسر جان آفرین آیسان جان، و من با تو پسر گرم گفت آیسان جان دمت گرم و اینا، چیکار میکنی اونجا کسکش، این همه ماشین و پاشین، و من رفیقای من 40 سال اونجا کنگو شد، یه شروالی تو عکس تنشون سال 70 برای من فرستادن، 20 سال بعد هم عکس فرستادن، من نشون گذاشتم همون شروالیه. تو نرفته چیکار میکنی اونجا خارکس، این همه بالا و پایین، و برای بابا خونه بخر، و بابا که یه بارم نرفت اونجا، میگه خوشم نمیاد، دوست دارم برم اینجا حوله به من بدن. گفتم اون خونه رو من برای تو یه نیسان میگم حوله بیارم بریزن. خلاصه نمیره، ما خونه رو خریدیم، پول هتل هنوز میدیم میره هتل. آره حالا اون که اصلا یه فلسفه جداست. یعنی اگه قدیر پدر شما باشه، شما تنها چیزی که به دنبالش میرین جوهر پول چاپ کن، چون دستگاهی که 100% میسوزونه، با جوهر اضافه بگیری که دستگاه مختلف پرینت کنی. آقا در که زدم، در واقعا اینجوری کرد، گفتم قدیر جان اینجوری عینک زدی کوری مگه؟ گفتم نه عینک همینجوری عینک زدم. آقا شروع کرد دیگه، این نمیدونم تو اتاق چه فنی میخواست بزنه، من مزاحمش بودم اون چند روز. ما رو آوردی اینجا، خودت اومدی تو این خارکسته اتاق برای چی؟ این دختره پس چی شد؟ بعد گفتم دختره درگیر شدم. تو که من از بچگی کثافت هر دختری درگیر شدی، اون موقع خونه امام گرفتار بودیم من دست تو، چرا دختر بیچاره رو آوردی؟ بذار من برم صحبت کنم. آقا نمیخواد بری باید صحبت بگو، چیکار داری؟ ول کن، من خال مادرش کنم، حوصله ندارم، ول کن. پس برای همین اتاق تو عینک در بیار، خارکس انگار اومد اینجا سر ما رو بریز اتاق میگم. بعد حاجی عینک رو در آوردم، این چشم ما قرمز دیگه شروع کرد دیگه. من حاجی برگشت من گفت که تو پسر خجالت نمیکشی؟ گفتم چرا؟ چشت چرا اینجوری؟ گفتم با مشروب خوردم، از صبح دنبال خونه بودم بیرون و اینا. گفت پسر گفتم چیه؟ گفت از 17 سالگی تو بازی هم. گفت میدونی الان چند سالم یا نه؟ گفتم آره. گفت از 17 سالگی تو بازی هم، از 20 سالگی نوک حمله بودم، آقای گل تیم خودمونم بودم. گفت ولی این بازی که من آقای گلش بودم تمام بازیکن‌ها رفتن، یکی دو تا موندیم فقط از 11 نفر، به قرآن مجید. گفت من که آقای گلشم، وضعیت زندگی من اینه، تو که تازه شروع کردی، حالا اگر واقعا زیر آفتاب بودی که چی، و اگر نه حواست باشه. منم دیگه نتونستم، گفتم پدر جان من فقط علف میکشم، اهل مورفین نیستم. گفت خیلی گویی. گفتم مرسی. بعد حاجی پدر دیگه نمیخواست باور بکنه. من ساعت 5 بود خوابیدم و ساعت شد 8 غروب. گفتم قدیر چیه؟ گفتم یاد قدیم ما میومدیم ترکیه، پول داشتیم ولی این مدلی نمی‌استعمال کنیم. گفتم قدیر گفت چیه؟ گفتم $10,000 نقد بریم به کیر بکشیم تو 1 ساعت فقط. بعد سلیم جوی کرد نه دلار 40,000 تومان ایران، چی به کیر بکشیم؟ پول بده به من، نمیخواد به کیر بکشی. گفتم عینک من کجا افتاد؟ گفتم نه پدر جان، اگه با هم میخوای بخوریم بریم، تنها که بخوای بخوریم که نه، رقم پایین میاد. بعد بابا صفرا کم میشه. گفتم دادی صفرا کم میشه اگه بخوای تنهایی بخوریم. هیچ. رفتیم یه بار با هم نشستیم آجی، 2 تا آبجو خوردیم. اولین بار بود که ما با خیال راحت و جیب پر از سلامتی رفتیم روی میز نشستیم.
من قدیر. اون آخرین خاطره من پاپیه 3 سال پیش.